شب مهتاب برای ای بار خوبه نشستم با کنار یار خوبه. دین بیدم آفرین. شب مهتاب نشستن کنار یار خوبه. آفرین. میری برای سیر چیدن یا نه؟ نه میره علفباری. این دستگاه علفباریه. بله. علف زمین رو میبری که نه برای گاوا. برای گاوا. خدا قوت. جاخا یه جاخا سپیرن جاخا قهوه پیشرفت. من نگاه کن خجالت نکش. مراحل بعد از گوشتن شیر تازه. از خانم ماشاءالله قدیمی ها خوشگل بودی. حالی مثلا همیشه مثلا نمیشه یا پیر میشین کور میشین شر نه هنوزم خوشگلیتون مونده. هنوزم خوشگلید ماشاءالله. نه بابا کافیه. شنیدم که به کشورهای اروپایی هم میفرستیدن. بله. خب این الان روش چیدنش اینطوریه دیگه؟ آره روش چیدن گل کنجد که به روغن افتاد خرما رو بهش اضافه میکنی. من فکر کنم وسط خرما میذارم. الان در واقع ما باید فرار کنیم دیگه. آفرین. بریم پناه بگیریم. آفرین. بفهمید. بریم آقا. بریم طوفان داره میاد. بنده کت خدایی هستم، دهیار روستای دهنو سالار از توابع بخش شهداد شهرستان کرمان. روستای دهنو 7 کیلومتری بخش شهداد، 20 هکتار مساحت داره. بعد جمعیتی بالغ بر 600 نفر که جمعیت جوانی هستن که از روستاهای جوان منطقه شهداده. بعد این شیشه بالا نمیره؟ از اینجا میتونی از اونجا بده بالاش. خب پس فرمودید ما کجای کرمان هستیم؟ شهداد روستای دهنو سالار. خب دهنو از یکم از دهنو بگو چی داره، مردم به چه کاری مشغولن؟ دهنو سالار اکثرا کشاورزن. 3 تا منبع آبی، 2 تا تلمبه، چاه عمیق و یک قنات داره. اکثر مردم کشاورزی و دامداری. کشاورزی و دامداری. برای چند تا از خانمایم از همون قدیم قالی فرش کرمان، قالی کرمان رو میبافن.
روستای دهنو 7 کیلومتری بخش شهداد دارای 150 خانوار جمعیت، حدود 500 نفر جمعیت ثابت داره. خب امکانات برق و نمیدونم آب لولکشی و دیگه مسجد حسینی و مدرسه فعال. خب مردم هم به شغل طبیعی و به شغل سنتی، هم کشاورزی هم دامداری هم صنایع دستی قالیبافی حالا مشغولن. کارگاه خونگی قالیبافی هست روستا، این که اونا رو میریم برای بازی. آقای کتوری جان قالی توی روستا از قدیم می‌بافتن می‌داره؟ بله بله، سنت بسیار قدیمی داره قالیبافی اینجا. حتی هنوز از 40 سال 50 سال قبل بعضی جاها نگاه کنید فرش‌های بافته‌ای که دارن استفاده میکنن، مخصوصا تو فرش فروشی‌های استان کرمان بری نگاه کنید دقیقاً و مرتب فرامون از فرش اینجا. الان هم همون سنت هنوز داره انجام ادامه دارن میبافن. خیلی به خود که میگفت سنتیه، یعنی یک کار دست، کلا کاری به کارخونه و کاری به ماشینالات و اینجور چیزا نداد. از 0 تا 100 کلش با دست انجام میشه. خب بریم با هم کارگاه رو ببینیم چیکار کردن. اینا قالی هم میبافن چیکار کردن. یا الله یا الله. آها کارگاه اینجا. بله در حال. بله سلام خسته نباشید. بله سلام. بیا تو حاج آقا. جاخا یه جاخا سپیدن جاخا قهوه پیشرفت شما الان در واقع دارین نقشه رو میخونید درسته؟ بله سمانه پیش همکارتون اومد. هم همین کارو بکنه. بله اونو میتونم. سمانه پیش اومد داخل جاخا قالی سجفته 2 در 3 6 متر قالیه. سمانه 2 تا جاخا قهوه پیش اومد. پشم گوسفند گرفته میشه، رنگ‌آمیزی میشه برای بافت این کارا دیگه. بعد شما سفارش میگیرید دیگه درسته؟ بله ما سفارش این الان قالی می‌گیریم. خانم چند متریه؟ این 2 در 3 6 متر. 6 متری میشه. بله. این 6 متری الان بافته بشه قیمتش چقدره؟ قیمتش برای ما خیلی ارزونه نمیدونم. شما دستمزد میگیرید بله داره؟ ما دستمزد می‌گیریم. و در واقع دلال این وسطه؟ بله. آها. سمانه یه جاخا لاکی به تامد لاکی به تارب قهوه جاخا دارچین جاخا دارچین جاخسه جاخا لاکی نداره سپی به تامد 2 شاخر. خب حالا چه اتفاقی میفته که براتون خوب باشه؟ ما اگه بتونن کارگاه بزنن مثلا ببافیم، خب خیلی مردم هیچ درآمد ندارن. قالیبافی هم هنری بلدن ولی خب درآمد نداره. یعنی اینقدر بافنده و چیز داره که مثلا کارگاه زده بشه درسته؟ بله کارگاه میخوام، ما الان احتیاج داریم.
بسیار عالی. مزرعه‌ای که داریم تماشا میکنیم مزرعه پیازه. پیاز هم یکی از محصولاتی است که در این منطقه شهداد بسیار محصول خوبیه و زیاد هم برداشت میشه. از نظر برداشت و کیفیت بسیار عالیه، ولی یه خورده بازار کشش نداره. مثلا محصولی که الان دست میاد الان یه جوری هست قیمت خیلی پایینه. قیمت که پایینه یه خورده کشاورز مثلا داره ضرر میکنه. یعنی تولید انبوه میشه آقای؟ آفرین، درست، دقیقاً تولید انبوه میشه و موقعی هم که یک سال کشت نمیشه بسیار قیمت میره بالا. یه جوری باید باشه که زمانی که زیاد هست بهش پوششش بدی، یعنی کشاورز زده نشه از این کار که ول کنه کارو. تعاون روستایی خرید تضمینی نداره؟ تعاونی روستایی متاسفانه خرید تضمینی نداره. چی هم میگه تعاونی؟ میگه من مثلا فرض کن پول اونچنانی ندارم که بیام محصول تو رو بگیرم نگیرش بدارم، ولی این اتفاق باید بیفته. یعنی تعاونی روستایی باید بتون اینو پوششش بده. چه کاری میکنن تعاون روستایی برای شما برای بحث کشاورزی؟ تو بحث کشاورزی تعاون روستایی فقط یه مقدار کود دست باشکسته خیلی کمی به دست ما میرسونه، ولی از نظر فروش محصول خیلی رو فروش محصول ما اشرافی نداره. این پیاز الان آماده مصرفه دیگه؟ بله الان آماده مصرفه، ولی به خاطری که بازار کشش نداره الان تو زمین مونده. حالا حتی بخوای حساب کنی حتی مزد کارگرش الان با میدان کرمان میدان تربار برسونی مزد کارگرش نمیشه. بس با این حال گاهی اوقات مجبوری همینطوری بمونه. آفرین، دقیقاً یه چیزی پیش میاد که یه اتفاقی میفته که سال آینده ای کشاورز دیگه کشت نمیکنه. ولی اگر سردخونه بود همه این مشکلات حل میشه. حالت آبانی چه شخص برای خود میتونست سردخونه اینا نگهداری کنه. خدا قوت، خسته نباشی. و اکنون آخر تربور میگیره. یه گاوداری کوچولوی از 2 تا گاو شروع کردن، الان 6-7 تا شدن. 100 میلیون وام بهم دادن، 2 تا گاو خریدن. وامو کجا بهت داد؟ کمیته امداد داد. آها. 2 تا گاو باش خریدی؟ 2 تا گاو باش خریدن، الان 6-7 تا. الان چند تاش کردی؟ الان 6 تا. 6 تا. بعد آقای کدخدایی شیرشو چجوری به کجا میدی؟ شیرش فروختن مشکلش سخته، مشکل داره. اینجا ما شیر بدوشی ببری شهداد بفروشی. یعنی جایی هست که تحویل میدی یا نه؟ مغازه ها تحویل. آها، مغازه.
جایی نیست مثلا شیر رو کلا از برآوری کشاورزی کنن بگیره؟ نه نداریم. تو شهداد نداریم. نداریم اصلا. تو کرمان هست؟ تو کرمان هست. ولی خب انتقالش مشکله دیگه. آره. مشکل انتقال. خراب میشه. خراب میشه. حالی ماشین سردخونه‌ای میخواد. ماشین سردخونه هزینه برم. الان قاعدتا غیر از شما کسایی دیگه هم اینجا من همه دارن. دقت کردم دامداری خوبی دارن. آره. همه دارن هر تایی. یعنی همشون این مشکل دارن. دارن همه این مشکل دارن. خب چه اتفاقی بیفته بعد خوب باشه؟ باید یه کارگاه بزنن، شیر رو جمعش کنن، فراوریش کنن، روغنش بگیرن، کرش بگیرن، پنیرش کنن. ده ها محصول میشه ازش محصول گرفت. کشک درست میکنن. ولی الان هیچ امکاناتی نیست. یعنی شما اگه شیر رو یه روزی هم بگیری بری اونجا مشتری هم نداشته باشه رو دستت میمونه دیگه. میمونه. باید برگردی میخونه. برگرد. خراب میشه. پیگیر همین کارگاه فراوری لبنیات، یعنی پیگیرش دهیاری الان یه تحصیلات 11 میلیاردی قرار هست بگیره، کارگاه را بندازه، شیر جمع آوری کنه، مشکل همه دامدارا حل میشه. خدا قوت. خسته نباشی. برکت باشه آقا. چیه دارید میشینید؟ سیر. آها، سیر شهداد که معروفه اینه. بله بله. بعد چجوریه کی میکارن سیر رو کی برداشت میکنن؟ از مهر ماه شروع میشه کاشتش، برداشتش هم دیگه بعد از تعطیلات عید، یعنی 14 13 14 یک ماه عید بره محصولش. آفرین. آره. بعد شنیدم سیرش خیلی معروفه اینجا. بله بله، سیرش خیلی کجا میفرستین سیر رو؟ این نگاه کنید کشورهای همسایه صادر میشه، اونی که الان ما شنیدیم عراق، روسیه، کویت، اینجا آفرین صادر میشه و بازار داخلی هم خدا شکر خوب. و اونجایی که صادر میشه مثلا شخصی میاد میخره یا دولت داره میخره؟ نه شخصی. شخصی بله. میان سر زمین چی رو میخرن و بله بله دلال میکنه. آره دلال. پول دلال میبره. بله بله، سودش مال دلال. سودش مال دلال. بله. اینجا چیزی نیست همین سیر رو بخوان مثلا بخرن یا مثلا حالا اگه فراوری داشته باشه انجام بدن یا سردخونه‌ای باشه؟ اصلا هنوز نه دولت نه شخصی کسی هنوز انجام نداده این کارو که حداقل یه سودی به جیب مردم بره. که حداقل که الان بازاری نیست بره سردخونه، مثلا چند ماه بعدش که سیر نیسته اون وقت بیاد تو بازار. روش چیدن سیر هم دستیه یا نه دستگاهی هم هست؟ دستیه، بیشتر دستی انجام میدن. اون دیگه خود کشاورزی کارهای انجام داده که با تراکتور بشه بزنی. ولی خب بهترینش نه مثل کمباین مثل گندم اومد همچین چیزی نداره، یعنی همش با دست با دست. زحمت زیادی داره. حتما 100%. بله. عجب سیری هم هست. آها اون میره تو پوستی سفیدش کم کم. بله. کافیه خدا خیرتون بده. سیر شهداد معروفه تو؟ بله معروف. یعنی حتی توی همین کشورهای دور و بر ما تو حوزه خلیج فارس و غرب آسیا معروفه و مشتری خودشون داره. بله ما کشاورزیم اینجا که ولی خب اونایی که میگه معروف.
بعد شما اینجا چیکار میکنید؟ الان سیرت دستی میکنی؟ بعد دستشو میکنم. شما اهل کجا هستین؟ ما دینو. دینو. از قدیم همینجا توی روستا بودید؟ بله. چند سال یادتونه که این سیرکاری اینجا هست؟ الان 12 سالی هست. 12 سال بود. ها. یعنی قبلا سیرکاری نداشتن؟ داشتن کم، الان خیلی میکارن، الان 12 سال. زیاد شد و بله، تجاری زیاد شد. شد، و بعد راضی هستین؟ بله خدا شد. خدا رو شکر. سختیاش چی؟ دیگه تحمل میکنی وقتی که جلوتر هیچی نداشتی، الان میبینی یکم بزن خدا روش که طرف ما آفرین. الان خدا رو شکر میکنی. خدا قوت. ولی خب تو این گرما و تو این گرمای کرمون مخصوصا شهدات حالی ما عادت داریم. سختی داره. نه بعد شما خودتون چه غذاهای محلی با همین سیر درست میکنید؟ ما مثلا تو کشف بازیم درست میکنیم، مرغ درست میکنیم میریزیم. تو مرغ هم سیر میریزید؟ بله. ترشی درست میکنیم. چند سال سیر میکاری؟ من 12 سال 13 سال دارم سیر. من شنیدم 12 13 سال، یعنی که 12 13 سال سیر تجاری شده. تجاری زیاد شده. شده. بله. من از زمان قدیم میکاشتن. از زمان قدیم میکاشتن ولی نه زیاد. اینجا میکاشتن برای خوردن خودشون. برای فروش نبود. الان خود فراوانی شده؟ بله فراوانی شده. خدا رو شکر. خدا رو شکر. بعد شنیدم که به کشورهای اروپایی هم بله. اروپایی هم میفرستیدن. بله میفرستن. اینقدر هست که روی اقتصاد روستا تاثیر بذاره؟ بله هست. اگه فقط یه مشکلی هست، همه واسطه اذیت میکنه. واسطه زیاده. واسطه زیادن. ما به هر نقل چیزی بدی آخرا زلالش کن ما کشاورزایی. تو کشاورزی کلا تو ایران همش همین. کلا هر کار بکنی ما این دست چیزا زیادن واسطه. اینا سیر ما رو خورده و اذیت ما میکنن. آقای فتاوی بله. اینقدر ظرفیتش داره که بشه روش سرمایه گذاری کرد؟ بله بله. اگه کسی سرمایه گذاری بیا بکنه داره. بله. مثلا چه سرمایه گذاری بکنه؟ یعنی بیان یه سرمایه بگذارن ایجاب منا کنن کارخانه، ایجاد نه کارخانه ای هسته نه سردخانه ای هسته. اینا خب مشکل مونه. یعنی با این همه که مثلا کشور اروپایی و این ورم صادر میکنی ولی هیچ جایگاه اصلا برای نگهداری نداری. نه اینجا خواهی آفتاب، یعنی آفتاب زیاده، هواش گرمه، زود سیر اگه بخیر اینجوری نگهداری خراب میشه. آقای کتخوده اینا جوه درسته؟ بله این محصول جوه برداشتم بعد نیست. حالا تو مراتب مثلا برای دام و برای نمیدونم برای علوفه و اینا. برای علوفه هم برای مثلا خشکش دونش برای دام خیلی ارزش داره. بسیار عالی. خب گل زرد هم ما شنیدیم، گل زرد اینجا الان داریم نزدیک میشیم مزرعه گل زرد. الان میریم کنار گل نه همین نزدیکمون. الان میریم برای چیدنش برای برداشت. الان اتفاقا فصل برداشت هم هست. خیلی هم اگر کشت به موقع بشه سود خوبی داره. دو نوع برداشت داره، دو نوع سود داره. هم اون گلش به درد میخوره، هم اون دانش به درد میخوره. خب این الان روش چیدنش اینطوریه دیگه؟ آره روش چیدن گل زرد الان صبح زود، البته قبل از خورشید طلوع کنه اگه بیای کنار زرا یه نایلون چیزی نمیتونی. نه همین اندازه که تو دستت باشه، همین اندازه خوبه. آره. بعد شاید رنگش مثل زعفرونه. آفرین درست شبیه زعفران. بله دوباره این کارایی هم مثلا چند تو برای نان که پخت میکنیم از این گل زرد برای تخمی رونو میگن. این همون گل زردیه که رو بسمان ادویه هم استفاده میشه. آفرین ادویه رو نون میزنن. آفرین خیلی سود بخش و مفیده. این یعنی میگن چه انواع و اقسام خاصیت داره برای نون برای حتی ما شنیدیم که جزء گیاهان دارویی هم آفرین جز گیاهان دارویی. آفرین بعد چیز درمان گیاه داروییش چیه؟ این طبعش به مراتب میگن سرده. آفرین طبعش مراتب میگن سرده. مثلا برای کلی میگن خیلی خوب. برای مثلا دیدی بعضیا میگن سنگ کلیه چی دارن مثلا
فرض کن یبوست دارن، بله این برای این دردا این مثلا مفیده. بله مثلا کسی آتش داشته باشه، داغی بداره زیاد، مخصوصا تو تابستون مثلا بستنی برای درست کنه بچه‌ها، مثلا بس برای تابستون برای آشامیدنی نوشیدنی خیلی نوشیدنی مفیدی داره. بعد شربت برای درست کنه زیباست. بله. سلام علیکم. احوال شما؟ گوشم کرد نمیشنوم. خوبی؟ من نیست. کم پاک کنید، بادی هر کاری می‌کنه. آفرین چند روز که آفرین چند تا شو کپتونی. سلام خوبه سلامه. آفرین. کمی. قدیم هم شما گندم پاک می‌کردید؟ بله. خودتون نون می‌زدید داره؟ خودمون میپخنه، خودمون کار میکنه. الان دیگه همین ماشینی شده دیگه. دیگه ماشینی شده. و هم خدا آسیا استوری آسیا هم کن. از این آسیاب سنگی‌ها. ها اینه ایتوری. آسیا میکنه. خمیر میکنه، توش میشنم میپخت. وقتی بهتر بود. بله. اون رو دیگه رو نمونه بهتر بدن. آسیا مثلا خمیرش بهتر بود. جان آرد خمیر میکردی میواس این خودش چاق میکرد، این کارش میکرد یه دوری چاق میزد. الان نه شد و بکنه کنه. مادر چند سالتونه؟ من 90 سال. 90 سال داری؟ ها. همیشه تو این روستا بودین؟ آره. بعد همسرتون تو قید حیات هست؟ از دنیا رفتن. تنها شدی؟ بچه خورده از این دنیا رفت. تنها شدی؟ تنها شد. نه بچه هم اینایا. بچه‌هات اینجا هستن؟ نه یکش. بچه‌تونه؟ این بزرگ نه اون کوچیک، اون بزرگه. خدا حفظشون. همون دیا. اون شوهرم و داماد. به خدا حفظشون کنه انشالله. باش خانم ماشاءالله قدیمی‌ها خوشگل بودی. حدی مثلا نمیشین یا پیر میشین کور میشین شر نه هنوزم مشکلات خوشگلیتون مونده، هنوزم خوشگلید ماشاءالله. نه بابا ما یه روزی عکسم شناسمان رو پسن ایرجی میکنن، رفتی عکس شناسمان عوض کنین. عوض کردیم اومد بعد دیش همون رئیس گفت این عکس میشناسی؟ گفتن نه. گفت خواهری نداشتی ایت باشه؟ گفتن نه. گفت هیچکی نداری؟ گفتن نه. آخر وقت خودم گاهی عکس خودم. عکس خودت بود؟ این عکس خودم بود. شهرمون عوضش کرد بیدن. این سیرت بودن شناسنامه. عوضش کردن ایرجی. یعنی اینقدر زیبا بود خودت هم نشناختی؟ خودم نمیشناسم. اگر شما نگاه شما میکردم گفت نگاه من نکن من میترسم. نگاه من نکن میترسم. نه هنوزم خوشگلی ماشاءالله. هنوزم خوشگلی. خوب صحبت میکنی، خوب میخندی، انشالله که سلامت باشی. شما سلامت. یه خورده از قدیما برای ما صحبت کن. چیکار میکردی قدیما؟ قدیما؟ آره. تا پاسین بچه ها رو دستمون میراتن از اون چهار اون رستوران میرن استکون چادر میایی اون گردا اون طرف هستن تفاید. آره. از اینجا میواست بیا صبح وافریم اونجا. چادرمون دوان میستر هم. خب چادرمون دوان میستر هم یه 5 کیلویی هم بگیریم بمان میستر چادر یه سانگی بندازیم تو 5 کیلویی. برد چا؟ تو قنات برد قنات.
سنگین بهش بر زیر آبش بیاور. از اونجا آب بیاور. آب میکشین خود چادرمو بالا. وقت یه خود از این هزمام ایلاته روشن میکردیم. نون میگذاشتیم رو آتشا گرم میشد. ور آب میکشیدیم میخوردیم. دوبار آب میکشیدیم میرفتیم تو این ظرفو میبستیم تو چادر رکن برون. خب بچه‌م وارد دستم. کاسم و گردنم. تو او گذا تا غروب گاز میچینیم. تو گرما. تو گرما تو بوتا گازه تو بیابون. تا غروب ما وش بود. غروب دوباره از این میومد شب نون نداشتیم بس آرد خمیر کنی. ترش میشه بپردین. بگذارید دوباره صبرین دیگه. صبح بریم. اگه گرد نبود میبست از این قوسای نخلا. میرفتین گاز میچیدین؟ ها از این نخلا قوساشو. بله. خوش میکردین. از اون سبزاشون رنگ میکردین. خیر گلی سفید زرد همچی. حسیب میبافتین. ولی خب مردم با هم دیگه خوب بودن، صمیمی بودن. اگر من شام نون نداشتم میومدن در اتاق ما نبودیم. وا میکردم میرفتن تو نون می‌داشتن هر چی می‌خواستن. خودت میرفتی برمی داشتی ها میرفتن. صبحش میومدن نمیگفت بچی رفت خونه. خونه ها دراشون باز بود. نه همین درا که خود چی ما میشنن. آره دیوار نداشتن. دیوار نداشتن. این خشت گلی بود. خود جلد درست می‌کردن. خشت گلی بود. چینی می‌گذاشتن. یا در چوبی یا میکنن پاک پیشان یک کمونده اوی کت میکردن یک کلیو یا چی میکردن که انت کتی اکت میکشیدن دومال دروا میشن ده پاک کجوی کلید نبود که کلید نبود همه چی خود چوب آره مردم الان خود از هم دیگه دور شدن الان دور شدن بول خان دارن الان خیلی هم بول دارن میخوان هم نبینن او بدگویی میکنه او بدگویی آفرین الان خدا من الان اینا بدگویی هستن ولی من الان اینا چشم هم میبینن این درس من میرم نه من معروف کاترم من نمیخوام برم من فلوتی اون دار من نداشت باشه من نمیخوام برم مادر من از زندگیت راضی هستی؟ من زندگی روز اول بس بودم مادری نداشت پدری نداشت این دور از پدر مادر نداشتی؟ پدر مادر نداشتن یه برادر داشتن برادرم خودی دون بزرگ شما رفتن تو اون گزاک میگن نه مثلا این قصیده به 7 سال 8 ساله بودم میرفتن تو گزاک همون تو بیابون گزار میچنم میومدن 7 ماه یه ماه 3 کیلو گرد دادن 3 کیلو گرد دادن 7 ماه این 7 یتمنی 7 یتمنی دادم مادر زن همون مثل برادرم میخواد دوستش برسونه این مثل جنینی شیروا دادم شیروا 7 من دادن شیروا دوم میخواستن برادرم دوم برادرم دوم کردن اون خونده شما حتی منم بزرگ نه رفتن که تو پیرزا میرفتن هر کار رو خونه میکردم بچه بیدن نمیتونه تا دیر رسیدم به خونداری اولی که افتیدن شوهرم چی نداشت میباید برسر قناته روزی یه من جیوش میدادن بیان اینجا 4 تا بچه یتیم بی پدر بی مادر هم بزرگ کردن خودم نبودن از خودت نبودن؟ نبود برادرشون بودن بزرگ کردی؟ خودم بزرگیشون 7 سال بود پسری بود 7 سال بود 2 تا دختر 2 تا پسر یه تا 6 ماه به شیر میخواست خود من یه بچه داشتم اون میگفت چند تا صبح بگردونم اون بچه شیری رن مادری ندار اونم بگردونم اون شیر میخواست 4 تا بچه رو بزرگ کردن دومات کردن اخون ملا کردن دادمشون الان پای خونه جا خدا خیرت بده شب ماتا میایم پای بونت خدا بسونا خواب گرونه شب گیر کردم ورک کردم آگه شیر کردم ورک کردم آگه شیر کردی ورما کردی آگه شیر کردی ورما کردی شب ماتا برای ای بار خوبه نشستم با کنار یار خوبه دل میگم شب مهتاب نشستن کنار یار خوبه
آفرین خدا انشالله سلامتی بهت شما بده. سلامت باشید. الهی من دورت بگردم سلامت انشالله که باشید. سلامت ممنون. باشی. سلامت همین که باشید. با من صحبت کردی سلامت چه باشید. خوندی برای من از تجربت گفتی ممنونت میشم. سلامت باشید. شما خیلی زیبایی، سلامت باشید. خیلی قشنگی. انشالله که سلامت باشی. آقا خدا قوه. میری برای سیر چیدن یا نه؟ نه میره علفباری. این دستگاه علفباریه. بله. علف زمین رو میبری که میرم برای گاوا. برای گاوا. خدا قوه. بفرمایید. خیلی ممنون. خسته نباشین. من نگاه کن، خجالت نکش. من نگاه کن. یکم دیگه بخند. ببین میخندی مثل این استارت ماشینه شد. انگار داره استارت میزنه. کلاس چندمی؟ نشنیدم چند؟ کلاس؟ سوم؟ آفرین. اسم چیه؟ علی نظر؟ علی اصغر. باریکلا علی اصغر. رسوندن میکنم میکنم ما باید بسوزیم نوایی که نداریم. این خانم زیبا رو باش. چرا بایستادی؟ بیا. حالا برای چی دادی تو تنور؟ زدم برای نون نسوزه. گفتم اون بنده آقا خود گرماش کمتر میکنه دیگه. برگرمش کم. آره این همون گل زردویی که دیدیم اونجا. معمولا برای رو نون هم استفاده میشه. همسایتونه یا خواهرشونه؟ بسیار عالی. خدا حفظتون کنه انشاءالله. نه تو صنعت غذایی خیلی استفاده میشه. بعد جاده ما اگر این جاده آسفالت بشه این روستا از بنبست در میاد، یعنی ما روستا باز میشه حقیقتش. الان ما مثلا از تو روستا باز برگردیم بیایم زیر پا شهردار. شما با کویر لود چقدر فاصله دارید؟ با کویر تقریبا 30 کیلومتر. 30 کیلومتر.
آره با کیلومتر کمی 3 کیلومتر. ولی خواهی یه آسفالت این جاده مستقیم میخورد تو جاده کویر. آقای گردشگری که میاد اینجا به خاطر همین جاده بدون گردش بنبست. آفرین. الان خونه آدم کتلوها 4 کیلومتر ما فاصله داره، یعنی کنار دقیقاً کنار جاده اینجا ما. بهترین شن درمانی رو ما توی روستا داریم. این تپشنی یه هست که تپشنی داریم مثلا بین یعنی بین صحرا. آفرین. طبیعت صحرا یه تپشنی داریم. برای شن درمانی خیلی عالی. یعنی شنش اینقدر هم برای مثلا چشت کشاورزی خیلی مفید میبینن تو زمین کشاورزی، هم برای حساب همین درمانی خیلی عالی. ماسه بادیه ولی خب خیلی خاصیت داره، یعنی به عنوان درمانی ازش استفاده میکنن. بعد برای کشاورزی هم خیلی مفیده، یعنی هم مقوی هم مفیده. برای زمین هایی که شوره هستن از این شن میبرن داخلش میریزن، بعد دیگه مرغوب میشه. اون چیه طوفان داره میاد داره؟ آره طوفان. طوفان چیه؟ شغل شنه؟ آره طوفان شنه. یعنی در واقع طوفان این شنو بلند کرده دیگه. آفرین این شنه این ماسه بادی رو بلند کرده. هستیم که دو طرف مثل شیاره شهادت خود. الان در واقع ما باید فرار کنیم دیگه. آفرین. بریم پناه بگیریم. آفرین. بفرمایید. بریم آقا، بریم طوفان داره میاد. این الان کنجد محلیه. کنجد محلی یعنی از خود ما از مزرعه برداشت کردیم. الان دارن با دست سفیدش میکنیم چون پوستی روش هست، این تلخش میکنیم. آها پوست داره، پوستش جدا میشه. مثلا با دستگاه پوست کردن هست. خب ولی تو این روش دستیه. کلا ایجی که اصلا اون دستگاه نیست ولی با دست کار میکنن، سفیدش میکنن. روغنش در نمیاد الان؟ الان به نه. به دست شما درد نکنه. و این خانومه که باش صحبت کردیم هم اینجا پلوماست. درود بر تو. خسته نباشی. آره چایی هم حتما با زغال و پاتیش. آقا چایش خوشمزه میشه. با این چایشو باید از اینطوری بخور، اینطوری صدا بده. کنجد رو تو آبن میکوبیم که له بشه. اون به روغن بخور کنم میگه به روغن بشه. به روغن. کلا که روغنه، یعنی الان فقط روغنه، یعنی میکوبی بشه. اونم خرمایی که از تاش در اومده دیگه. کنجد که به روغن افتاد خرما رو بهش اضافه میکنیم. من فکر کنم وسط خرما میذارم. نه. حالا میکوبیم با خرما. بعد یعنی یه دست مثل یه خمیری در میاد. مثل حلوا میشه مثلا. مثل حلوا ولی خب خیلی خوشمزه. خیلی باز خوبه. اشکال نداره، بذار فیلمش هم میگیریم. الان دیگه محله آقایون میان برای کمک. آقایون کنم دست دین نمیمونه. آقایون بله دیگه. آقا کت خدایی باید کمک کنید دیگه. نه بنده خدا آقای کت خدایی حرفی نداره که شما. حرفی نداره. خودش مسئول کنید. این کنجد و خرما آماده بشه با این چایی زغالی و دیگه اصلا قند نمیخواد. دیگه قند نمیخواد. در کنار مادر عزیزمون. درود بر تو. چه شبه؟ خیلی ممنون. دیگه الان از همه روستا مهندس داریم.
هوا سرد نیست، خیلی مصرفش. خب خانم کتبایی فکر کنم دیگه این آماده است دیگه. خیلی مقوی، یعنی شما تا این روزی هم کنجد هم خرما هر کدومشون هم تبشون گرمه هم خیلی چند ساعت مثلا هیچی نخوره، یعنی خیلی مقوی. یه نمونه‌ای که بخوایم سرمایه گذاری کنیم پیشرفت بهتری داشته باشیم، خود بس خرما قبلا نمونه‌های دیگه بوده که خیلی چی نبوده، بازدهی خوبی نداشته. ما 10 سال پیش از اومدیم پیارم رو کش کردیم، کش بافت، نهال کش بافت خود ما انجام دادیم. بعد 10 سال یعنی پارسال به بار نشسته، خیلی خیلی عالی، محصول خیلی عالی داد. پیارم بس مال این منطقه نبوده؟ نه. از کجا آوردین؟ ما از جهاد کشاورزی امتحانی آوردیم. از بوشهر باید بیاره نالش درسته؟ بله از بوشهر، از بندر. چون مال اون منطقه است. بس قبلا ما خب به حال اینجا که نخل داشتیم، قبلا نخل داشتیم، نخلای قبلی یعنی محصول خوبی نمیداد، یعنی بازدهی خوبی نداشتن. ولی پیارم برای امتحان نمونه ما کاشتیم 50 تا نخل. من تو اندوجه رو جاها دیگه بیشتر کاشتم، ولی ما تو این روستا یه 50 تایی کاشتیم. بعد 10 سال خیلی خیلی عالی، ثمر خیلی خوبی داد. همینا هستن دیگه؟ بله همین. اینا الان تقریبا 11 سالشونه. 11 سالشونه. تو گلدون بودن وقتی من گرفتم، کوچک تو گلدون. تو این سن بهار محصول میدن دیگه؟ بله، من پارسال یعنی سال قبل عیدی خرماشون چیدم، به اهالی هم برداشت اولم بود، به همه اهالی هم دادیم. خیلی خیلی خوب بود. همه اهالی الان رفتن به سمت این که این کشت رو انجام بدن، خرما پیارم انجام. یعنی اولش اهالی مقاومت میکردن؟ بله، چون گفتن اصلا پیارم اینجا نمیشه، به این آب و هوا جور نیست. ولی من این ریسک کردم و کاشتم. ولی بعد از 10 سال الان خیلی خیلی خوب شده و همه یعنی استقبال کردن که بیا برم بکارم.